آقا در نظر میگیریم که ما یه آدم بدبخت بیپولی هستیم، ولی خب از دار دنیا یه دونه گیتار داریم، یه کمی هم از گیتار سرته. حالا ما چیکار کنیم ما این گیتار پول در بیاریم؟ 3 تا راه حل داریم. راه حل اول، بفروش گیتاره. راه حل دوم، انقدر میزنیم، انقدر میخونیم، انقدر تمرین میکنیم تا یاد بگیریم بشیم استادی چیزی. بعد میای میری تو آموزشگاه شروع میکنی تدریس میکنی، ماشاءالله ماشاءالله نونشون هم تو روغنه. ولی خب تو الان پول میخوای که میریم سراغ راه حل سوم و اون اینه که تو کوچه خیابون شروع کنیم گیتار زدن، بلکه یکی ما رو ببینه و خوشش بیاد و ساپورت کنه. ولی الان ما مشکلمون اینه، ما آماتوری. آیا کسی خوشش میاد از ما ساپورت کنه یا نه؟ که یکم دیگه ما اینو براتون به تست میذاریم. ما لوکیشنمون همدانه، تو همدان داریم این تستو میذاریم. اینم بگم که پنجشنبه جمعه ما تو آرامگاه بوعلی میتینگ میذاریم. خواهش میکنم بیاین، بچه‌ها اونجا جمعن و خوش میگذره دیگه. کره گرفتی؟ الان ما 3 تا لوکیشن داریم انتخاب میکنیم که بریم اونجا گیتار بزنیم. آقا شاد مثل آدم بگیره و دختره بگیر ویو داره. ای داشتی میگرفتی؟ آره پسره حاجی یه ذره استرس دارم، میترسم، نمیدونم حس خیلی بدی داره کیسو میذاری جلوت اینجوری بخوام پول بریزم. ولی خب بگی فیکی چی هستن؟ چی نوشتی؟ وومن. نه برو خود چیز شد پاکش میکنه. نه برو وجدانه. اینجا رو بگی؟ بیشتر به خاطر چیز بود بعدش. مگه اینجا بخوایم بزنی اندازه نمانده. آره 5 درام بود اونجا. اینجا هر میکروبی 2 تا داره. اینجا شلوغ میشه یارو میگن یه بار وای یکیا برن. میخوای بیا اینجا بشینی؟ شارتی سلام. این حالتون خوبه؟ امروز اومدم یه حقیقتی بگم، این که آرسین یه 5 ماهه فوت شده. اگه یه روز بری سفر بریز پیشم بیخبر یا یک باری چردی ماشونه نمیمده اینجا رد شه. یکی هم این برداشت میامد دید داره گیتار میزنه اون بر. خیلی کیفیت داره دوربینت. بعد این ماشینه هم جلوتانه نگرفته، قشنگ معلومین. منم همونجوریم. نقشه و شکست مواجه شد. متاسفانه وقتی اینا ملت دوربینه میبینن فرار میکنن. میکروفونه برعکس گرفتی. فدات شم. میریم یه منطقه دیگه ای میزنیم، اینجا نمیشه. کامرامن بودنم سخته یا بریم فتی بخوره. دوباره بیچاره شناخته نیست. حالا یه مرداب شدن اسیر نیمه جون، یه طرف میرم تو خان یه طرف به آسمان. خودم شما گرم فدات شم عزیزش. میبینم حاجی درونات خوب نیستم ولی خوب. راضی از خودت یا نه؟ نه خب خدا رو شکر. خیلی بنده مثلا تمرکز نداشت. بسه ولش کن. ناامیدی؟ آقا سلام. روز اول نتونستیم به اون چیزی که خواستیم برسیم. من یه ذره هم داشتم پشیمون میشدم، ولی الان
بچهای میتینگ رو آوردیم، با اونا رو یه کمکی ازشون میگیریم تا ببینیم جواب میده یا نه. الان هدف اینه من یه بار دیگه میزنم، اینا هم من یکم مثلا این داداشمون حرفه‌ای تره، من یه ذره آماتور ترم. اگه من یه بار دیگه بزنم نتونستم، زمینو میدیم دست آقا خشایار گل. چطوری عزیزم؟ شکر خدا. چند ساله گیتار میزنی تو؟ خب خودآموز یاد گرفتم، زیاد پشت سر هم نبوده. من یه دور دیگه میزنم اون آهنگایی که بلدم. من لامصب همه آهنگام نصف نیمه بلدم. دیروز بدون مشکل چی بود؟ دیروز ما میومدیم بزنیم، بعد این آقا شادمهر گل یه ذره زایه وای میسه واسه فیلم برداری، طرف میترسید میومد الله کنارمون رد میشو. ولی خب الان آقا شادمهر گل برو پشت بوته‌هایی چیزی قایم شو نبیننت. یه دو سه تا پول خورد نمیدونی بذارین اینجا قشایار، دو سه تا پول بذار اینجا. یه دو سه تا پول بذار اینجا. دو سه تا پول ندارم. دو تا 10 تومانی بذارین کافیه. بیا بذار من میذارم. نه داداش نه مثلا نه همینجوری بهت میدیم آخرش. آره فقط داریم تست میکنیم. ببین هر چقدر پولش کمتر باشه بهتره. 200 300 500 1000. یه دانه 5 هم بود. از صفر شروع کن. نه خوبه چه خبره؟ اولین کسی که بهت پول داد. تشکر کن ازش. پول چند؟ نه پول فیک لام اصلا. آره این حساب نیست. کم زایه وایسا اعصاب من خورد کن. اگه یه روز بری سفر بری زفیشم میخوام زیر رویاها میشم دوباره باز تنها میشم شب میگم شب بمونه صبح میخونه از دیار یاری شما تنها هزاری بدا چنداش اگه فراموشم کنی. موفق شدی یه ذره خوشحالمون کنی. اگه کلی دست درد نکنه عشقم. $10 کاسه 10 سنت. $10 یه 10 تومنش بده تو. پول انداخت کسی الان؟ آره یه خانومه آمد دستش درد نکنه. جدی من نبودم. رسان نه خودش بود دیگه داداش. خیلی خوشگلی این زاویه. خیلی بد داری میخندی، یه حرکتی زدی تو. نه چه حرکتی اعتماد زدم؟ ندارم. حالا حرفه‌ای‌ها اومدن دارن میزنن. تو رو پیدا کنم جیبای جمله مثل من میتونه آرومت کنه. اشی پورا اشی هم 10 تومن کاسه. او 10 تومن هم میدم به تو. یه رپی هم بذاریم من بخونم. 10 تومن من ببرم.